سلام به شما همراهان مسیر رشد و استراتژیست‌های هوشمند. خیلی خوش اومدید به کانال محمود بیز در یوتیوب. امروز میخوام با شما در مورد انقلاب میکرو اینفلوئنسرها باهاتون صحبت بکنم. اینکه چرا توی بازاریابی مدرن تاثیرگذاری خیلی مهمتر از تعداد فالووره و قراره تحلیل بکنیم که چرا فالوورهای میلیونی لزوماً به معنی فروش میلیونی نیستن. تفاوت بین دیده شدن و تاثیر گذاشتن رو قراره با هم دیگه بررسی بکنیم و بررسی بکنیم که چطور همکاری با 10 تا اینفلوئنسر خیلی کوچیک اما تخصصی میتونه بازدهی خیلی بیشتری نسبت به یک سلبریتی بزرگ داشته باشه. قبل از اینکه قرار باشه شروع بکنم بذارید با یه دونه سوال خیلی خیلی صادقانه بیایم با هم دیگه بحث رو شروع بکنیم. اونم این که وقتی شما یه سلبریتی با 10 میلیون فالوور میاد از پودر لباسشویی گرفته تا ماشین لوکس رو داره تبلیغ میکنه، شما واقعا چقدر به توصیه اون اعتماد میکنین؟ واقعیتش اینه که توی دنیای امروز ما دوچار کوری تبلیغاتی شدیم. ما میدونیم که سلبریتی ها برای پول دارن تبلیغ میکنن، اما وقتی یه متخصص قهوه که مثلا تعداد فالوورش 5000 تاست با اشتیاق درباره مثلا یه دستگاه اسپرسو ساز جدید داره حرف میزنه، ما حرفشو باور میکنیم، چون این فرد یه متخصص همتاست، نه یه دونه بیلبورد متحرک تبلیغاتی. امروز میخوام درباره یکی از هوشمندانه ترین روش های خرج کردن بودجه بازاریابی باهاتون صحبت بکنم، میکرو اینفلوئنسر مارکتینگ. استراتژی که در اون ما به جای تعداد روی عمق رابطه میایم و سرمایه‌گذاری میکنیم. تا انتهای این ویدیو همراه محمود بیز در یوتیوب باشید. یه دونه سوال دارم ازتون، اونم این که چرا واقعا یه دونه میکرو اینفلوئنسر، حالا مثلا منظورم اینه که کسی که معمولا بین 5 تا 50 هزار تا فالوور داره، برای برند شما سودآورتره؟ اول نرخ تعامله. تحقیقات نشون میده که با افزایش تعداد فالوور، نرخ تعامل یا همون مثلا لایک، کامنت، شیر کردنشه، اینو به شدت کاهش پیدا میکنه، افت پیدا میکنه. اینفلوئنسرهای کوچیک با مخاطباشون دارن زندگی میکنن، اونها به کامنت هایی که شما ثبت میکنید جواب میدن و یه جامعه تقریبا واقعی رو دارن. دوم، تخصص و نیش بودنشه. کسی که 5000 تا فالوور توی حوزه مثلا کوهنوردی داره، مخاطبایی داره که 100% اونها به کوهنوردی علاقه‌مندن. این یعنی شما مستقیم به قلب بازار هدف اومدید و شلیک کردید. سوم، بحث هزینه است. شما میتونید با هزینه یه تبلیغ توی یه پیج یه سلبریتی با 50 مثلا میکرو اینفلوئنسر بیاد همکاری بکنید. این کار نه تنها ریسک شما رو میاد پخشش میکنه، بلکه باعث میشه که برند شما از زبان 50 تا منبع مختلف شنیده بشه، که این یعنی ایجاد یه دونه تأثیر جمعی فوق العاده قدرتمند توی اون محیطی که شما استارتش رو زدید. میخوام بهتون 3 تا گام برای اجرای یه دونه کمپین موفق با میکرو اینفلوئنسرها رو بهتون بگم. اینکه چطور میشه این افراد رو پیدا بکنیم و باهاشون بیایم همکاری بکنیم. این واقعا بحث خیلی خیلی مهمیه که شما سرمایه تبلیغاتی خودت، اون بودجه تبلیغاتی خودت رو هدر ندی و در بهترین حالت ممکن در بهترین جا قرار باشه مصرف بشه. اولین گام جستجو برای یه ارزش مشترکه، نه اینکه مثلا طرف تعداد لایکاش زیاد باشه. شما باید به دنبال کسایی بگردید که محتواشون با روح برند شما حداقل همخوانی داره. اگه برند شما بر پایه صداقت و سادگی بنا شده، همکاری با کسی که محتوای پرزرق و برق و مثلا تصنعی و فیک داره تولید میکنه، یقینا میاد به اعتبار شما ضربه میزنه. اینفلوئنسر باید از قبل به حوزه‌ای که شما دارید فعالیت میکنید علاقه داشته باشه، در غیر این صورت شما پولتو دقیقاً از جیب در میاری میریزی سطح زباله. گام دوم، دادن آزادی خلاقانه است. بزرگترین اشتباه برندها دقیقاً همینه که یه متن آماده رو میان به اینفلوئنسر میدن تا اون اینفلوئنسر بیاد از روش بخونه.
مخاطب بلا فاصله بعد از اینکه این اتفاق میفته متوجه همون تصنعی بودن یا مصنوعی بودن اون میشه. به اینفلوئنسر اجازه بدید که با زبون خودش، به سبک خودش و با روش خودش محصول شما رو بیاد معرفی بکنه. اون مخاطبش رو یقینا بهتر از شما میشناسه و شما باید عملا بیاد اجازه بدید داستان خودش رو با محصول شما بیاد به یه نوعی روایت بکنه تا با دادن همین آزادی خلاقانه بتونید جذب بسیار بالایی رو از اون اینفلوئنسر داشته باشید. و گام سوم تمرکز روی تکرار و تداوم داشتن. همیشه نتایجی که به دست میاد از تداوم داشتن به دست میاد. تبلیغ یه باره معمولا به هیچ عنوان برای بیزینس شما جوابگو نخواهد بود و جوابم نمیده. به جای یک بار همکاری سعی بکنید روابط بلند مدت بسازید. وقتی مخاطب ببینه که یه اینفلوئنسری که بهش اعتماد داره طی 6 ماه چند بار اومده اون محصول شما رو تبلیغ کرده و داره اون محصول شما ازش استفاده میکنه، اون وقتی که اعتماد به خرید تبدیل میشه. اینفلوئنسر باید به سفیر برند شما تبدیل بشه، نه فقط قرار باشه یه واسطه تبلیغاتی و یه فردی باشه که فقط قرار کالای شما رو تبلیغ بکنه. پس این رو یادتون باشه، حتما تمرکز بذارید روی تکرار و روی تداوم همکاری. دوستای عزیز من، توی دنیای بازاریابی مدرن اعتماد گرانبهاترین واحد پولیه که میتونید به دست بیارید. میکرو اینفلوئنسرها بانکدارای این اعتمادن. به جای اینکه به دنبال دیده شدن توسط میلیون ها آدم غریبه باشین، به دنبال نفوذ توی قلب گروه های کوچیکی باشید که مشتاقانه به حرف رهبران فکریشون میان و گوش میدن. همون اینفلوئنسرها، میکرو اینفلوئنسرها که بهتون گفتم. ازتون خواهش میکنم به عنوان یه اقدام برای اینکه توی هفته آینده بیزینستون رو بتونید ببینید و آنالیز بکنید، حداقل توی اینستاگرام یا لینکدین خودتون به دنبال 3 نفر بگردید که کمتر از مثلا 10,000 تا فالوور دارن، اما توی حوزه کاری شما محتواهای خیلی با کیفیت رو دارن تولید میکنن. باشون ارتباط بگیرید. البته نه برای تبلیغا، بلکه برای فرستادن مثلا یه نمونه رایگان از محصولتون و گرفتن نظر تخصصیش. این شروع یه موتور رشد ارگانیک برای برند شما میتونه باشه و یقینا بعد از این شما میتونید توی دنیای بازاریابی مدرن همون اعتبار رو و اون اعتماد رو خلق بکنی و به دست بیاری. ممنونم که تا پایان این بخش همراه من در یوتیوب و در کانال محمود بیز در یوتیوب بودید. تا پادکست و ویدیو بعدی هوشمندانه و هدفمند به صورت کاملا حرفه‌ای تاثیرگذار باشید. شب و روز خوبی داشته باشید. تا ویدیوی بعد، خداوند یار و نگهدارتون.